سلام، من سپیدم و امروز توی این ویدیو میخوام بهتون بگم که بر اساس سطحی که دارین و هدفی که دارین بهتره که چطوری زبان بخونید. کلاس خصوصی شرکت کنید، کلاس گروهی شرکت کنید یا خودتون بخونید. برای اینکه بدونید که چطوری بهتره که زبان رو بخونید، اول میخوام خیلی خلاصه که حوصلتون سر نره اصلا بهتون بگم ما چطوری زبان رو یاد میگیریم. برای اینکه شما مثلا مهاجرت کردین و یک کشور خارجی رفتین، حالا میخواین دست و پا شکسته مکالمه‌های روزمره‌تون رو انجام بدید، حدودا نیاز به 3000 لغت دارین. حالا لغت یعنی اسم و فعل و صفت و همه اینها. و برای سطوح بالاتر میرسه به 7000 تا، میشه تقریبا حالا اینترمدییت رو به بالا. و برای نیتیو اسپیک کردن، یعنی مثل کسایی که اونجا به دنیا اومدن و زبان مادریشون اون زبانه، حدودا نیاز به 10 تا 12000 تا لغت داریم. پس الان شما تصمیم گرفتید که یک زبان رو شروع کنید به یاد گرفتن و هیچی ازش نمیدونید. توی این مرحله خودخوانی کردن خیلی سخته، به خاطر اینکه شما هیچ سرنخی ندارید از اینکه اون زبان اصلا چطوری کار میکنه، حروفش رو چطوری تلفظ میشه. حالا باز برای انگلیسی مقدار بهتر میدونید، ولی خب برای زبانای مثل ترکی، مثل هلندی، مثل فرانسوی تلفظایی دارن که خب توی فارسی نیست. توی انگلیسی خب خیلی کمتر د هست که خب حالا میشه منظور رو رسون، ولی مثلا توی هلندی خیلی این مهمه، به خاطر اینکه شما وقتی که میرید توی بلژیک یا هلند میخواین زندگی کنید، خب یکی از اولین کارهایی که میکنید اینه که خونه اجاره میکنید و این کلمه اجاره خیلی مهمه، به خاطر اینکه اگر اشتباه تلفظش کنید از اجاره تبدیل میشه به یک سکس ورکر. به خاطر همین خیلی مهمه که چطوری تلفظ کنید. پس توی مرحله اول که شما هیچ ایده‌ای ندارید از زبانی که میخواید یاد بگیرید، خودخوانی میتونید بکنید، ولی خب سخته. یعنی تجربه شخصی من اینه که برای اولش بهتره که با معلم، مؤسسه، حتی کلاس گروهی بهتر از کلاس خصوصیه، چون شما اون اولش اینجوریه که حالا من یاد نگرفتم، الان چرا اینجوری شد، چرا انقدر طول میکشه، ولی خب دارید بقیه رو هم میبینید، کسایی که با سطح خود شما شروع کردن و با هم پیشرفت کردنتون باعث میشه که مقدار آرامش بگیرین. چون ما خب ایرانی هم همه مقدار خیلی زیادی کمال طلبیم و فکر کنیم که من دارم دیر یاد میگیرم، من عقب افتادم و فلان و اینا. به خاطر همین گروهی کار کردن در اول مسیر یاد گرفتن زبان به نظرم میتونه براتون خیلی بهتر باشه. برای تقویت مهارت‌های غیر فعال مثل شنیدن و مثل خوندن شما میتونید خودخوانی انجام بدید، چون که میتونید یه فیلم ببینید با زیرنویسش به زبانه که حالا چه هلندی، فرانسوی، انگلیسی، ترکی، حالا هر زبانی که در حال یاد گرفتنش هستید. این کارو میتونید انجام بدید. میتونید آهنگش رو گوش کنید، دوباره متنش رو برید بخونید، میتونید پادکست گوش بدید، اخبار گوش بدید و این کارا رو میتونید بکنید برای اینکه این مهارت‌ها غیر فعاله و میتونید تست بزنید. چرا؟ چون برای ریدینگ و برای لیسنینگ میتونید خیلی راحت تست بزنید و یه جواب مشخص داره. اما اگر من به شما بگم مثلا برای آیلتس، برای تاپیک شهر، خب حالا در مورد شهر حرف بزن، جواب به ذات اشتباهی وجود نداره مگه اینکه شما اشتباه گرامری انجام بدین. پس اینجا خودخوانی خوب نیست. یعنی شما نمیتونید یعنی حالا نمیخوام بگم دقیقا اصلا امکان نداره، آره امکان داره، ولی یه چیز خیلی عمومی رو دارم میگم. معمولا یاد گرفتن سپیکینگ، صحبت کردن و نوشتن به تنهایی خیلی سخته، به خاطر اینکه یک نفر باید باشه که اشتباهات شما رو تصحیح کنه. توی این قسمت میخوام در مورد کسایی که میخوان آیلتس بگیرن صحبت کنم. سعی میکنم خیلی کوتاه بگم که خب حوصلتونم سر نره. اگه سطح متوسط هستید و میخوای آیلتس بدید، 4 تا مهارت زبانی: شنیدن، خواندن و نوشتن و شنیدن، خواندن، نوشتن و صحبت کردن رو باید حتما و همزمان با گرامر و دیالوگاتتون با هم پیش ببرید. بهترین توصیه که میتونم بهتون بکنم در این زبان اینه که یه دونه ماک بدید، تعیین سطح کنید، یه معلم خصوصی پیدا کنید و بر اساس سطحی که توش هستید ازش بخواید که بهتون منابع بده و براتون یه استراتژی مشخص کنه. استراتژی که براتون مشخص میکنه و منابع خوبی که بهتون میده، منبع خوب باید خوب دسته‌بندی شده باشه. برای مثال برای دایره لغاتتون، برای اول رایتینگ و سپیکینگ رو میگم، باید منابع خوب داشته باشید. منبع خوب یعنی چی؟ یعنی بیاد برای شما دسته‌بندی کنه. خب برای تاپیک های مختلف، تاپیک های پرتکرار آیلتس
هم تونید سرچ کنید، هم کتابش هست. یعنی ایران که من بودم کتابش رو خریدم، اون اسمش یادم نیست ولی چلش درد بود. اون کتاب رو میتونید استفاده کنید. خب حالا میخوام میگه که خانم معلم، آقای معلم، استاد الان به من گفته که تاریخ رو کار کنم. تاریخ رو چطوری کار کنم؟ شما میگید اول لغت‌ها رو میخونی. وقتی در مورد تاریخ باید صحبت کنی، معمولا دارید در مورد گذشته صحبت کنی. پس فوکس میکنید، تمرکز میکنید روی گرامرهای گذشته و گرامر پرفکت و خب پس پرفکت، پرزنت پرفکت با هم منظورم. لغات رو یاد میگیری، گرامر رو یاد میگیری، بعد شروع میکنی باز تولید کردن، صحبت میکنی در موردش و مینویسی و از معلمت خواهش میکنی که لطفا اینا رو برات تصحیح کنه. وقتی که تصحیح کرد یک جزوه خیلی کوتاه در مورد اون مبحث مینویسی و تاپیک رو میبندی، میری سراغ تاپیک بعدی. خب حالا برای ریدینگ و برای لیسنینگ خیلی کوتاه بگم. کاری که معلم میتونه برای تو انجام بده اینه که بهت منبع خوب معرفی کنه بر اساس سطحی که توش هستی. این دوتا اسکیل، این دوتا مهارت، به خاطر اینکه پسیون، بهترین کاری که میتونی انجام بدی اینه که خودت تمرین شروع کنی، چون معلم نمیتونه این یه چیزی رو توی ذهن تو فرو کنه، نمیتونه توی گوشت فرو کنه که تلفظ این اینجوریه، تو این لهجه اینجوریه، تو اون لهجه اینجوریه. نه، این دوتا مهارت پسیون و حالا میگم ورکشاپ ریدینگ و نمیدونم تکنیک های ریدینگ، تکنیک خاصی نیست دیگه، یه اسکیم اسکنه، یه کلمه کلیدیه، باید ببینی که کدوم به دردت میخوره. آیا راحت‌تر اول سوالا رو بخونی، راحت‌تر اول متن رو بخونی، ببین کدومش بهت جواب میده و اینکه بفهمی کدومش بهت جواب میده و توش پیشرفت کنی فقط با تکرار امکان پذیره. زیاد در این دو موضوع وابسته به معلمت نباش، اما فوت کوزه‌گری، معجزه‌ای که معلم برات میکنه اینه که نسبت به سطحت بهت منبع معرفی کنه که همزمان هم توش خوب باشی، یعنی بتونی انجامش بدی، اعتماد به نفسشو بگیری، هم چالشی برات باشه که یک چیز جدید یاد بگیری. این اگر معلم میتونه کار میتونه براتون بکنه بهش افتخار کنید. یک موضوع دیگه، اپلیکیشن هایی مثل دوولینگو، اونا چه تأثیری دارن؟ من الان خودم 112 روزه تا امروز که از دوولینگو استفاده میکنم، اما در کنار کلاس گروهی که برای فرانسه میرم، چون فرانسه رو تازه شروع کردم 6 ماه، و در کنار دوره های فشرده‌ای که برای هلندی آکادمیک دارم میرم، یعنی برای مثلا نورمال صحبت کردن و برای مکالماتم و اینا به سطح خوبی رسیدم. الان برای مثلا دانشگاه، برای پروپوزال نوشتن، برای اینها اصطلاحاً به زاکلک ندرلندز، آکادمیس ندرلندز نیاز دارم و برای این دارم اون دوره ها رو میرم، به خاطر اینکه خب الان تخصصی نیاز دارم که زبان تخصصی رو یاد بگیرم. اما از دولینگو هم هنوز استفاده میکنم. چرا؟ چون که تمام اون لغت ها، گرامر ها و چیزهایی که یاد گرفتم در ذهنم تثبیت و تکرار میکنه. زبان یاد گرفتن از لحاظ نورولوژی، یا نورولوژی هلندیش میشه نورولوژی، به انگلیسی عصب شناسی به فارسی، یک پدیده‌ایه که نیاز به تکرار و تمرین داره. با اپلیکیشن های مثل دوولینگو یا سایت های دیگه یا هر چیزی که باهاش میتونید زبان رو تمرین کنید، به تثبیت و تکرارش میتونید کمک کنید، ولی به تنهایی کافی نیست، چون که یه مقدار گیج و گمید. مثلا یه عالمه ویدیوهای خیلی فان هست از دوولینگو که مثلا با دوولینگو زبان یاد گرفتن، بعد رفتن به کشوری که داره میگه که گوجه فرنگی قرمز نیست. خب آره، خب الان من توی این جمله فهمیدم که گوجه فرنگی چی میشه، قرمز چی میشه، جمله رو چجوری منفی کنم. ولی خب این جمله چه بار ارزشی داره برای من که از اون زبان بخوام استفاده کنم برای ارتباط برقرار کردن.